سلام دوستای گلم، به کانال آوای زندگی خوش آمدین. دوستان عزیز، سرگذشت امروز برمیگرده به سال 60. اون سال آقا پسری بودن به اسم پوریا، یه پسر خوشتیپ و قد بلند با یه خانواده خوب و اصیل که توی یکی از دانشگاه‌های خوب کشورمون تحصیل میکردن. اون زمان تقریبا آخرای تحصیلشون بوده و داشتن مدرک مهندسی میگرفتن که با چند تا از همکلاسی دانشگاه با هم دوره میذاشتن و هر هفته خونه یکی از دوستان مهمون بودن. دوستایی که ازدواج کرده بودن با هم صمیمی شده بودن و یه جمع خیلی دوستانه رو به وجود آورده بودن. ولی خب چند تا از بچه هم که هنوز ازدواج نکرده بودن، اونام چون خیلی با هم صمیمی شده بودن و به هم علاقه داشتن، با هم رفت و آمد میکردن. توی همین رفت و آمدای دوره‌ای و مهمونی‌ها، پوریا با دختر خانومی آشنا میشه که این دختر خانم اسمش ترانه خانم بوده که از طرف میزبان اون شب دعوت شده بوده. ترانه دختر خاله میزبان بوده. پوریا اون شب که ترانه رو میبینه خیلی از ترانه خوشش میاد و همون شب باش ارتباط میگیره و محبتش رو بهش اعلام میکنه. ولی خب ترانه و بعدها هم خانوادش راضی نبودن. ولی چون پوریا خیلی اصرار میکنه، ترانه و خانوادش هم که میبینن پسر خوش تیپ و تحصیل کرده ایه و هیچ ایرادی بهش وارد نیست، راضی میشن و قبول میکنن که با هم ازدواج کنن. ناگفته نمونه که ترانه یه دختر باهوش و با یه استعداد بوده که خیلی هم خوش لباس و خوش برخورد بوده. خلاصه ازدواج میکنن و از اونجایی که ترانه دختر مهربونی بوده و بعد از ازدواجش هم پسندازایی رو که داشته و جمع کرده بوده از نوجوانی میاره تو زندگیش تا بتونن از اول زندگی از اجاره نشینی خلاص بشن. به خاطر همین میرن یه سویت خیلی کوچیک و جمع و جور میخرن که فقط خیالشون راحت باشه که برا خودشونه و نباید هر ماه اجاره بدن. از روزای اول ازدواجشون، چون پوریا یه مهندس کاربلد عالی رتبه بوده، باید از صبح خیلی زود میرفته سر کار تا 12 شب، چون پروژه های مختلفی داشته و کارخونه های زیادی رو باید راه اندازی میکرده. به خاطر همین سرش خیلی شلوغ بوده و به سختی کار میکرده. ترانه هم تو خونه تنها بوده. با اینکه شوهرش خیلی دیر می اومده خونه، ولی خوشحال بوده که شوهرش داره حسابی تلاش میکنه و کار میکنه تا زندگی خوبی رو بسازه. ترانه هم تنهاییشو با دختر همسایه‌شون پر میکرده. حتی به قدری سر پوریا شلوغ بوده که سال اول تولد ترانه رو یادش رفته بوده که وقتی آخر شب میاد خونه و میبینه که ترانه ناراحته، تازه یادش میاد که امروز اولین تولد ترانه بوده که با هم زندگیشون رو شروع کرده بودن. ولی خب اصلا به روی خودش نمیاره که ترانه بیشتر از این ناراحت نشه. بعدم میره با شوخی و خنده هرچی اسکناس ته جیبش بوده رو میاره و میریزه روی میز. بعدم به ترانه میگه منو ببخش و بوسش میکنه و بعدم ازش عذرخواهی میکنه که من به خاطر رفاه و زندگی بهتر خیلی مشغله داشتم و کلاً یادم رفته بود. ترانم چون همه مدل پوریا رو دوست داشته و بهش علاقه داشته، سعی میکنه که درکش کنه و پیش خودش میگه چون هر روز کل روز مشغله داره و کارش خیلی زیاده، یه جورایی حق داشته که فراموش کنه. به خاطر همین همون مقدار اسکناس کم و کهنه رو میگیره و خیلی هم از پوریا تشکر میکنه که همچین همسر خوب و فداکاری داره که برای زندگیشون از جون و دل مایه میذاره. مدتی از ازدواج و عروسیشون میگذره که ترانه باردار میشه و بعد از 9 ماه دختر قشنگشون به دنیا میاد. هم ترانه هم پوریا خیلی دخترشون رو دوست داشتن و از قبلم دلشون میخواسته که بچه اولشون دختر بشه.
چند ماهی از به دنیا اومدن دخترشون میگذره و دیگه نزدیکای تولدش بوده که نزدیکای عیدم میشده. پوریا چند ماهی تو فکر این بوده که یه اسباب بازی بزرگ و تو چشم برا دخترش بخره که برای یادگاری سالها بمونه، که سالها بتونه به دخترش بگه که سال اول تولد برات چنین هدیه‌ای خریدم. اون زمان یه اسباب بازیایی در اومده بوده که بهش میگفتن خونه باربی، که قیمت خیلی زیادی هم داشته و یه جورای جزء اسباب بازیای لوکس به حساب می اومده. چند روز مونده به تولد دخترشون، پوریا میره و اون خونه باربی رو میخره و میاره. چند روز که میگذره و دیگه عید شده بوده، یه روز ترانه به پوریا میگه من یه مانتو دیدم که خیلی به چشم قشنگ بوده و دلم میخواد برم بخرمش. بعدم میگه قیمتش یکم بالاست، 1,300,000 تومنه، ولی من 1,000,000 از همون پسندازای خونه پدر و مادرم دارم، 300 تومن کم دارم. اگه تو بهم بدی منم میرم برای اون مانتو رو میخرم. وقتی ترانه حرفش تموم میشه، پوریا میگه ببین ترانه جون، تو که میدونی من برای این خونه باربی چقدر هزینه کردم. هرچی داشتم جمع و جور کردم تا بتونم این خونه باربی رو بخرم. الانم نمیتونم این پول رو بهت بدم. وقتی پوریا این حرف رو میزنه، ترانم که عشق زیادی به پوریا و دخترش داشته میگه باشه، عیبی نداره، همین که دل دخترمون رو شاد کردی برا من یه دنیا ارزش داره. بعدم یه جورایی به خیال خودش یه مانتویی که از قبل داشته رو آماده میکنه که حالا همونو بپوشه. اون روز میگذره و چند روز بعد پوریا و ترانه میرن خونه مادر شوهرش برای عید دیدنی. ترانه که بعد از به دنیا اومدن دخترش دیگه رفت آمدی با خانواده پوریا نداشته، اصلا خبر نداشته که زندگیشون چقدر تغییر کرده. اون روز وقتی که سوار ماشین میشن تا برن خونه مادر شوهرش برای دیدنی، میبینه که پوریا از یه منطقه دیگه میره که یه منطقه عیون نشین بوده. از پوریا میپرسه پوریا جان کجا میری؟ مگه قرار نبود بریم دیدنی مادرت اینا؟ پوریا میگه چرا؟ چند ماهی که خونهشون رو عوض کردن و به یه منطقه دیگه رفتن. ترانم دیگه تو ماشین هیچ حرفی نمیزنه تا اینکه به یه منطقه و محله خیلی عیان نشین میرسن که پوریا همونجا پارک میکنه و ازش میخواد پیاده بشه. ترانه طفلی همینطور هاج و واج مونده بوده که آخه تو این 1 سال چه اتفاقی افتاده که اینا این همه تغییر کردن، ولی بازم ترجیح میده حرفی نزنه تا ببینه چی میشه. خلاصه پوریا میاد و با ترانه میرن دم خونه مادر شوهرش و میرن داخل. وقتی که ترانه میره تو میبینه چه سر و وضعی. تمام وسایل خونه‌شونو یا بخشیدن یا فروختن و به جاش یه سری وسایل لوکس و مدرن خریدن مثل جهیزیه یه عروس. میره میشنه و حرفی نمیزنه. یکی از خواهر شوهراش میاد که کنارش بشینه. میگه ترانه دختر چرا برای عیدت یه لباس یا مانتوی جدید نگرفتی؟ ترانه میگه راستش پوریای کم پسنداز داشت، رفت برا دخترمون یه خونه باربی خرید که چون قیمتش یکم گرون بود دیگه پولی نرسید که منم برم برا خودم یه مانتو بخرم. وقتی که از این حرفو میزنه میبینه که خواهر شوهرش با تعجب نگاش کرد و با ناباوری سرشو تکون داد، ولی بازم حرفی نزد. یکم میشینن و بعدم بر میگردن خونهشون. ترانم باز هیچ حرفی به پوریا نمیزنه. چند وقتی که میگذره دوباره ترانه باردار میشه و بعد از 9 ماه بازم یه دختر خوشگل دیگه به دنیا میاره. بعد از به دنیا اومدن دختر دومش و چند وقتی که میگذره یه روز پوریا میاد به ترانه میگه ترانه برادرم یه خونه خریده نزدیک خونه مادرم اینا، میخواد بده اجاره. به من گفته چون خونتون خیلی کوچیکه و حالا شما 2 بچه دارید
فعلا بیایید اونجا زندگی کنید. ترانه که درآمد شوهرش رو میدونسته بهش میگه پوریا، آخه تو با این درآمدت که نمیتونی اجاره اون خونه رو که تو اون محله به اون عیون نشونیه بدی. پوریا میگه نه ترانه جون، برادرم میگه من احتیاجی به پول اجاره اون خونه ندارم، فقط میخوام خالی نمونه و یکی توی زندگی کنه. حالا شما بیایید برید اونجا، هم برای شما بهتره هم من خیالم راحت میشه. ترانه خیلی خوشحال میشه، میره و اون آپارتمان رو میبینه. یه آپارتمان خیلی شیک توی محله خیلی عیون نشین که ترانه خیلی وقتا بوده که حسرتش رو میخورده. خیلی خوشحال میشه، اصلا باورش نمیشده که به این زودی بتونن برن از خونه به این کوچیکی و محله قدیمی توی آپارتمان لوکس و محله به این عیون نشینی. ترانه با خوشحالی میاد وسایلش رو جمع میکنه و چند روز بعد اسباب و اساسیه‌شون رو میبرن تو اون آپارتمان و شروع میکنن به زندگی کردن. چند وقتی میگذره. یه روز برادرزاده پوریا که میاد بهشون سر بزنه به ترانه میگه ترانه جون، شما خیلی زرنگین، هر کاری میکنین به کسی حرفی نمیزنین. ترانه میگه مگه ما چیکار کردیم که به کسی نگفتیم؟ میگه خب الان همین خونه‌ای که خریدین، خونه‌ای به این بزرگی و قشنگی، دایی پوریا خونه میخره برا مامان جون، این همه اسباب اساسیه براش میخره ولی به کسی نمیگه. مامانم میگه شما خیلی سیاست دارید. ترانه با شنیدن حرفای اون دختر بچه تعجب میکنه و میگه نه عزیزم، اشتباه میکنی، اصلا دایید این همه پول نداره، درآمدش معلومه، من میدونم چجوری خرج میکنه. اینجوری هم که تو میگی نیست. ولی خواهرزاده پوریا میگه نه زن دایی، اینجوری که شما میگی نیست. مثلا وقتی خاله ازدواج کرد تمام جهیزیه‌شو دایی پوریا جور کرد و داد. ترانه طفلی که از همه جا بیخبر بوده حسابی حیرت زده میشه و دیگه حرفی نمیزنه. بعدم منتظر میمونه تا شب که پوریا بیاد خونه. شب پوریا میاد و همه ماجرا رو بهش میگه پوریا جریان چیه؟ امروز دختر خواهرت اومد و این حرفا رو میزد. این حرفا چیه؟ من که باورم نشد. پوریا میگه نه بابا، این حرفا چیه؟ اینا دارن به زندگی ما حسودی میکنن، میبینن که من و تو با هم انقدر خوبیم، حسادت میکنن و این حرفا رو در میارن. بذار فردا میرم حسابشون رو میرسم. میگم چرا باید من همچین دروغی رو بزنم بگم؟ بعدم قسم میخوره که دروغه و من هیچ حرفی رو تا به حال از تو پنهون نکردم. ترانم باور میکنه و دیگه حرفی نمیزنه و از اون شب میگذره. چند وقتی که میگذره ترانه میره به شهرشون تا به خونواده‌اش سر بزنه. چند روزی که میره و برمیگرده، وقتی که میاد خونه میبینه پوریا روی میز غذاخوریشون یه سری سرویس چینی چینده که خیلی قشنگه. به ترانه میگه من اینو هدیه گرفتم برا تو، ولی این هدیه یه هدیه معمولی نیست. ترانه اول تشکر میکنه ولی از حرف پوریا تعجب میکنه که چرا این یه هدیه معمولی نیست. وقتی که ازش میپرسه میگه من بهت یه دروغی گفتم که میخوام منو ببخشی، به خاطر همین این هدیه رو برات گرفتم. بعدم براش توضیح میده که اون روز که دختر خواهرم اون حرفا رو بهت زده بود درست گفته بود. راستش من درآمدم و به تو دروغ گفته بودم. هم خونه و زندگی مادرم رو براش خریده بودم، همین خونه‌ای که داریم توی زندگی میکنیم برا برادرم نیست، اینجام برا خودمه و من عذاب وجدان داشتم که این مرد ثروتمند با یه دختر فقیر دارن با هم زیر یه سقف زندگی میکنن.
من خوشحالم از اینکه ثروتی به هم زدم، ولی خب چون تو در جریان نیستی، داری در فقر زندگی میکنی و خبری از درآمد و ثروت من نداری، دوست نداشتم ادامه بدم و عذاب وجدان زیادی داشتم. دلم میخواست که بهت بگم که الان من یه مرد ثروتمندم. ترانه اولش تعجب میکنه و میگه آخه تو چطوری تونستی چند سال اینطوری به من دروغ بگی؟ بیا از این به بعد به من قول بده که دیگه به من دروغ نگی. بعدم علت دروغاشو میپرسه که پوریا میگه راستش من گول برادرم رو خوردم. برادرم به من میگفت حالا که داری انقدر جون میکنی و تلاش میکنی، درآمدت انقدر بالا رفته، خوب نیست همه چیزو به زنت بگی. اول زندگیت و باعث میشه از این اول زندگی 1000 تا نقشه برات بکشه. این پولاتو بریز به حساب من برات نگهداری میکنم و اصلاً هم نمیخواد به ترانه حرفی بزنی. من اینطور شد که گول برادرم رو خوردم. اون روز دیگه ترانه حرفی نمیزنه و ادامه نمیده و میگذره. پوریا تو یکی از شهرستانا یه کارخونه خریده بوده که به ترانه گفته بوده اونم برا برادرمه و من دارم براش کار میکنم، که بعد میگه که اونم برا خودمه. خلاصه این اعتمادهای پوریا به برادرش کار دستش میده، باعث میشه که یه روز میان پوریا رو با دستبند میبرن. بعد معلوم میشه که برادرش ازش شکایت کرده بوده و با یه بهونه دستگیرش کرده بودن. 2 روز بازداشت بوده که برادر ترانه میره سند میذاره و پوریا رو میاره بیرون. از اون روز چند ماهی پوریا نتیجه اعتمادش به برادرش رو میبینه که بعدم اعتراف میکنه که من اشتباه کردم و گول برادرم رو خوردم. حتی مادرش که در جریان همه خوبی‌ها و اعتماد پوریا بوده به برادرش میگه تو چرا باید با اعتماد و خوبی برادرت این کار رو انجام میدادی؟ در جواب مادرش میگه من فقط شکایت کردم که ازش پول بیشتری بگیرم، حالا نمیذارم که برادرم تو زندان بمونه. بازم ترانه با صبوری که داشت تحمل کرد تا مشکلات پوریا با برادرش حل شد. دیگه ترانه مطمئن شده بود که شوهرش یه مرد ثروتمند شده. اون زمان دیگه هرچی به پوریا میگفت حالا که پولدار شدی بیا با هم بریم سفر و تفریح کنیم. ولی پوریا قبول نمی‌کرد و حرفش این بود که من خرج و مخارجتون رو میدم و خودت با دخترها هر جای دنیا میخواید برید و به من کاری نداشته باشید. حتی بهش میگفت با هر کی که دوست داری برو و من هزینه اونم میدم. دیگه اون موقع ترانه به پوریا خیلی افتخار میکرد که برای خوشی ترانه و دختراش خرج آدمای دیگر رو هم قبول میکنه که بده. چند وقتی میگذره تا اینکه یه روز یکی از دوستای ترانه بهش زنگ میزنه که یه کار خیلی واجبی دارم و باید هرچی زودتر ببینمه. ترانم میره با اون خانم بهش میگه ترانه تو متوجه تغییرات اخلاقی و روحی پوریا نشدی؟ ترانه میگه نه والا، مگه چی شده؟ اون خانم میگه واقعیت پوریا اون زمان که دانشجو بوده تو دانشگاه خاطرخواه یه دختر میشه به نام سمانه. حتی برای خواستگاریش هم رفته که سمانه قبول نکرده. دلیلش هم این بوده که اون زمان پوریا از خودش چیزی نداشته و پولی نداشته. ولی بعد از یه مدت که میگذره یه روز یکی از دوستای مشترکشون سمانه رو توی مهمونی میبینه و متوجه میشه که سمانه ازدواج کرده و بعد از چند وقت جدا شده. میاد و جریان رو برای پوریا تعریف میکنه که من سمانه رو که خیلی دوستش داشتی و عاشقش بودی رو تو مهمونی دیدم و ازش پرسیدم که چی کار میکنی، که برام تعریف کرده چند سال قبل ازدواج کرده و بعد از چند وقت جدا شده.
جریان رو برای پوریا که تعریف میکنه شماره تلفن سمانه رو به پوریا میده. پوریا که خیلی از سالها قبل عاشق سمانه بوده استقبال میکنه و با سمانه تماس میگیره. الانم چند وقتیه که با هم در رابطه هستن. راستش من فکر میکردم شما که خانمش هستی و با هم صمیمی هستین باید حتما از تغییر رفتار یا برخوردش با خبر شده باشی که اتفاقی افتاده. حتی گاهی اوقات پوریا میاد خونه ما و با همسر من درد و دل میکنه که من سمانه رو دوست دارم. انگار دوباره همون عشق قدیمی اومده سراغم و نمیتونم فراموشش کنم. به هر حال من گفتم که جریان رو بهت گفته باشم که بیشتر حواستو جمع کنی. ترانه که چنین اخلاق و رفتاری رو تا به اون روز از پوریا ندیده بوده حرفای دوستش رو باور نمیکنه. ولی وقتی که اون خانم میبینه که ترانه باور نکرده حرفی بهش میزنه که با زدن اون حرف ترانه دیگه باورش میشه که چنین رابطه‌ای پیش اومده و اون رابطه درسته. این حرف در حالی بوده که پوریا 2 سالی بوده زمزمه رفتن به یک کشور دیگه و مهاجرت رو میکرده و با وکیل صحبت کرده بوده و کارهای مهاجرتشون رو انجام داده بودن. وقتی که خانم دوست پارسا به ترانه میگه که سمانه برا پوریا شرط گذاشته که باید اول از زنت جدا بشی تا من باهات ازدواج کنم، پوریا گفته من به خاطر آرامش 2 بچه هام نمیتونم از ترانه جدا بشم. بعدم 2 با هم نقشه کشیدن که تو و بچه ها رو بفرسته خارج از کشور زندگی کنید که بعد خودش با سمانه ازدواج کنه و با هم زندگی کنن. وقتی که اون خانم این حرفا رو به ترانه میزنه ترانه دیگه مطمئن میشه که بله. همچین اتفاقی هم چند ماه قبل افتاده که پوریا صحبت مهاجرت رو پیش کشیده بوده و به ترانه گفته بوده تو با 2 دخترها برو و من همه مدل خرجتون رو میدم. ترانه اون روز به قدری حالش بد میشه که وقتی که ماشین میگیره که به خونشون برگرده حتی آدرس خونشون یادش نبوده و با کلی زحمت آدرس میده تا برسه به خونه. هر طوری بوده و با 1000 زحمت و حال بد ترانه میرسه خونه. حتی کارگر خونشون وقتی حال و اوضاع ترانه رو میبینه نگران میشه و سری براش یه لیوان آبقند درست میکنه و آرومش میکنه. ترانه انقدر حالش بد بوده که فکرش درست کار نمیکرده که یه مدت با سیاست جلو بره و چند وقتی هم که شده خودش پوریا رو زیر نظر بگیره که مطمئن بشه. حتی نباید اون حرفو میزده تا مدرکی داشته باشه که بتونه حرفشو به پوریا ثابت کنه. یه جورایی تمام اطمینانی که تو اون سالها به پوریا داشته از بین رفته بوده و با روح و روانش حسابی بازی شده بوده. اون شب وقتی پوریا از سر کار برمیگرده خونه ترانه نمیتونه جلوی خودشو بگیره و همه ماجرای اون روز و اتفاقایی که براش افتاده بوده و برا پوریا تعریف میکنه. وقتی پوریا جریان رو میفهمه مثل سری قبل شروع میکنه به قسم خوردن که اصلا چنین چیزی درست نیست. اولا که اخلاق و رفتار من اصلا با تو و دخترها تغییر نکرده و من مثل قبلم. دوما این خانم که بهت این حرفا رو گفته شوهرش ازم یه کاری خواسته که من براش انجام ندادم. اینا با هم لجبازی کردن و میخوان هر طوری شده زندگی ما رو خراب کنن. من الان برات قسم میخورم که تمام این حرفا دروغه و همچین چیزی نیست. وقتی پوریا این حرفا رو میزنه از جایی که ترانه خیلی دختر ساده و خوشباوری بوده با حرفای پوریا متقاعد میشه که همچین چیزی نیست و اون خانم باهاشون دشمنی کرده. ترانه یکم باور میکنه و یکم هم شک داشته. همینطور فکر قبلا میفته که زمانایی که به پوریا میگفته با هم بریم مسافرت چطور پوریا سری براش بلیط میگرفته و بهش میگفته با هر کسی که دوست داری برو و هر چقدرم که خرج دوستت بشه من همه رو میدم. بعدم میگفته هر چقدر که دوست دارید بمونین و عجله نکنین.
خلاصه این همه شک‌هایی بوده که تو ذهن ترانه بوده. ولی بعد از اینکه پوریا حسابی قسم میخوره یه جورایی کنجکاو میشه. ترانه دیگه کنجکاو بوده و دست از سر پوریا بر نمی داشته. دائم دنبال یه چیز تو مدارک پوریا میگشته و هر جایی که فکر میکرده شاید رد پایی از سمانه رو پیدا کنه میرفته و میگشته. تا چند وقتی همه چیز رو روال بوده و هیچ اتفاقی نمیافتاده. تا اینکه یه روز که بازم از روی کنجکاوی رفته بوده سر جیب پوریا، تو جیب لباس پوریا یه کاغذی پیدا میکنه که اون کاغذ یه شرکت کامپیوتری بوده که به اسم همون خانم سمانه یه اشتراکی گرفته شده بوده. این میشه که تو اون مدت که دیگه ترانه فکر میکرده که همه اون حرفا دروغ بوده و خیانتی در کار نبوده، دوباره ناراحت میشه و مطمئن میشه که بالاخره یه چیزی هست که اسم اون خانم تو جیب شوهرشه. دوباره ترانه حساس و کنجکاو میشه که ببینه رابطه این دوتا تا چقدر به هم نزدیکه. ولی دیگه این بار به پوریا حرفی نمیزنه تا ببینه چی دستگیرش میشه. تو این مدت اتفاقاتی که میافتاده این بوده که پوریا میگفته من باید برم مأموریت به یکی از کشورهای اروپایی. وقتی هم که میرفته اون چند روز رو نه شماره تلفنی در اختیار ترانه میذاشته و نه حتی خبری از خودش میداده. تا حتی تو یکی از اون سفرها انقدر ازش بیخبر میمونه که ترانه نگران میشه و میبینه چقدر طول کشید و هیچ خبری از پوریا نشد. پیش خودش میگه نکنه اتفاق بدی براش افتاده باشه. بعد از چند روز میبینه که پوریا اومد و حرفی هم نزد. وقتی که ترانه ازش میپرسه که چرا انقدر طول کشید و چرا به ما خبر ندادی، پوریا میگه من با فلان دوستم رفته بودم، تلفنم در دسترسمون نبود. که وقتی اسم دوستشو میگه که با فلانی رفته بودم، ترانه میبینه اسم اون دوستی رو که پوریا داره میگه که باهاش رفته بوده سفر، همون دوستش چند باری تو همین مدتی که پوریا نبوده با ترانه تماس گرفته بوده و سراغ پوریا رو گرفته بوده و بهش گفته بوده که باهاش یه کار واجب دارم و هر موقع که برگشت بگو حتما به من یه سری بزنه. اون شب دست پوریا برای ترانه رو شده بوده و دروغشو متوجه میشه. به پوریا میگه ببین من چند باری این موضوع رو ازت دیدم. هم اسم سمانه که تو جیب پوریا بوده رو براش میگه و هم همون دوستی که پوریا گفته بوده با هم رفته بودیم سفر و اون آقا بی خبر از همه جا چند باری با ترانه تماس گرفته بوده. پوریا وقتی که میبینه دیگه حرفی برا گفتن نداره و دستش حسابی رو شده، چاره‌ای نداشته که دیگه واقعیت رو به ترانه بگه. بعدم شروع میکنه به گفتن واقعیت. میگه که من سمانه رو بعد از چند سال دیدم. عشق من و سمانه آتیشی بوده که بعد از سالها از زیر خاکستر بیرون اومده بوده و الانم این مدت با هم رفته بودیم تور اروپا. وقتی پوریا این حرفو میزنه، ترانه که دیگه خیلی عصبی و ناراحت شده بوده میبینه دیگه جایی تو اون خونه نداره و جای هیچ حرف و بحثی نیست. همون لحظه از خونه پوریا میره و فقط بهش میگه پوریا من هیچ وقت عشق رو ازت گدایی نکردم و نمی کنم. وقتی که ترانه از خونه پوریا میره، چند روزی که میگذره به گوشش میرسه که بچه‌هاش خیلی بیتابی میکنن. وقتی فکراشو میکنه میبینه که هیچ مدل نمیتونه از سر بچه‌هاش بگذره. پیش خودش میگه نکنه که باعث بشم که بچه‌هام آسیب ببینن و روحیشون خراب بشه. پس تصمیم میگیره که به خاطر بچه‌هاش هم که شده دوباره برگرده. ترانه به خونش برمیگرده و وقتی میاد یادش میافته که اون روزا که رفته بوده خاطرات ماه‌های قبل همه جلوی چشمش میاد مثل یک نوار ویدیو.
یه روز که قرآن میاره برا پوریا و بهش میگه که قسم بخوره که با اون خانم رابطه نداشته، پوریا قسم خورده بوده که من هیچ وقت به تو خیانت نمی کنم. پس وقتی که قسم خورده بوده که به تو خیانت نمی کنم، یعنی حرفش این بوده که من با زندگی با تو به تو خیانت نمی کنم. پس منظورش این بوده که به تو خیانت نمی کنم، پس دارم به شخص دیگه ای خیانت می کنم. ولی هرچی با خودش کلنجار می رفته نمیتونسته که بچه هاشو رها کنه. پوریا وقتی که میبینه ترانه به خونه برگشته، اونم برمیگرده و همون شب جلوی ترانه زنگ میزنه به سمانه و بهش میگه من به خاطر بچه هامم که شده دیگه نمیتونم با تو رابطه داشته باشم. بعدم میگه من از همین امشب دیگه ازت خداحافظی میکنم. بعدم گوشی رو قطع میکنه. ترانه که دیگه هیچ عشق و علاقه و اطمینانی براش باقی نمونده بوده، حسابی پیگیر رفتار پوریا بوده و دیگه چیزی ازش نمیدیده. چند وقتی میگذره و دیگه بازم زندگیشون داشته به آرامش میرسیده، تا اینکه یه روز پوریا میاد و به ترانه میگه کارای مهاجرتمون درست شده، باید بریم خارج از کشور زندگی کنیم برای بهتر زندگی کردن بچه ها. وقتی که ترانه قبول میکنه، دوباره پوریا میگه فعلا من تا 6 ماه باید اینجا بمونم تا کارامو انجام بدم و بعد میام. ولی این بار ترانه دیگه قبول نمیکنه. به پوریا میگه یا هممون باید با هم بریم یا منم نمیرم. هرچی پوریا اصرار میکنه ترانه قبول نمیکنه. به هر صورتی بوده پوریا مجبور میشه که خودشم باهاشون بره. وقتی که میرن و 1 سال میمونن، پوریا میگه من باید بعد از چند ماه دوباره برگردم ایران و چند ماهی کارامو انجام بدم و دوباره برمیگردم پیشتون. ولی بازم ترانه قبول نمیکرده و میگه یا با هم برمیگردیم یا تو هم نمیری. بعدم تصمیم میگیرن که با هم برگردن. وقتی میان و چند ماهی میمونن، یه روز یکی از اقوامشون به ترانه میگه ببین ترانه، منم شوهرم کار داره و باید به خاطر مدرسه بچه هام بدون شوهرم برم. منم چند ماه بدون شوهرم میرم و شوهرم بعد میاد پیشمون. تو هم بیا با هم بریم، هم من تنها نیستم هم تو. بیا با هم میریم یه ساختمون 2 طبقه میگیریم و با هم زندگی میکنیم که تنها نباشیم تا شوهرامون برگردن. ترانم وقتی که فامیلشون این حرفا رو میزنه قبول میکنه. پوریام بهش قول میده که 6 ماه بعد بره پیششون. هر طوری بوده ترانه و بچه ها میرن و به هر سختی بوده 6 ماه رو میگذرونن. بعد از 6 ماه پوریا برمیگرده پیششون. ولی بازم چند هفته بیشتر نمیمونه و میگه کارم هنوز تموم نشده و چند ماه دیگه هنوز کار دارم. من دوباره برمیگردم و سری کارامو تموم میکنم و دوباره برمیگردم. اون زمان تعطیلات عید نوروز نزدیک بوده و ترانه و بچه هم تصمیم میگیرن که چند وقتی برگردن ایران تا به اقوامشون سر بزنن و دوباره برگردن. به خاطر همین همگی با هم برمیگردن. وقتی که چند روزی میگذره ترانه متوجه میشه که پوریا به غیر از سمانه با یه خانم دیگه هم رابطه داشته و به هر صورتی بوده یه شماره تلفن پیدا میکنه و به اون خانم زنگ میزنه. وقتی زنگ میزنه یه خانم گوشی رو برمیداره و به ترانه میگه نه خانم، من با آقا پوریا هیچ رابطه ای ندارم. من فقط یه مشکل مالی داشتم که آقا پوریا برام حل کرد و بعدم میگه که شما اصلا فکرشم نکنین که من با شوهر شما رابطه ای داشتم. خلاصه هر جوری بوده اطمینان ترانه رو جلب میکنه. به هر صورتی بوده اون روزم میگذره و دوباره ترانه با بچه ها برمیگرده.
اون زمان چند سالی گذشته بوده و هر بار پوریا 6 ماه وقت می‌خریده که این پروژه‌ای که دستمه چند ماه کار داره و کارش تموم نشده و هر وقت تموم شد برمیگردم. 6 ماه هم که میگذشته و دوباره ترانه ازش سوال میکرده میگفته هنوز تموم نشده و بازم ادامه داره. همینطور چند سالی گذشته بوده و نه پوریا رفته بوده و نه دیگه ترانه میتونسته برگرده، چون بچه هم دیگه جاگیر شده بودن و مدرسه ثبت نام شده بودن و جا افتاده بودن. برای بهتر زندگی کردن ترانه مجبور بوده که بمونه و هیچ راهی برای برگشت نداشته. هر کاری میکرده فقط پوریا بهونه می آورده. ترانم دیگه یه جورایی مطمئن بوده که پوریا با سمانه رابطه داره، ولی با این وجود دلش نمیخواسته بچه هاشو از وجود پدر محروم کنه. پوریا تو اون سالها هیچ پروژه‌ای رو نتونسته بوده تموم کنه و حتی هرچی هم که ملک و املاک داشته بودن و فروخته بوده و خرج کرده بوده. ترانه خیلی افسوس میخورده که چرا از اول گوش به حرف پوریا داده بوده که گفته بوده من دوست ندارم زنم کار کنه. گوش به حرفش داده بوده و هیچ کار و هنری از خودش نداشته که بتونه الان خرج و مخارج خودش و بچه ها رو در بیاره و دستش جلوی پوریا دراز نباشه. ترانه به تنهایی با بچه هاش تو اون کشور غریب زندگی میکرده و خیلی هم مطمئن بوده که دیگه پوریا به اونجا بر نمیگرده. یه روز که بچه ها رفته بودن مدرسه و ترانه تو خونه تنها بوده، تصمیم میگیره که به سمانه زنگ بزنه و ازش سوال کنه که هنوز با پوریا در رابطه هست یا نه. ولی پیش خودش میگفته غیر ممکنه که سمانه جواب تلفنم رو بده، ولی حالا من زنگ میزنم ببینم چی میشه. گوشی را برمیداره و شماره سمانه رو میگیره که میبینه سمانه گوشی را برداشت. وقتی که ترانه ازش سوال میکنه سمانه میگه ببین ترانه، من فقط یه زمان خیلی کوتاهی با همسرت رابطه داشتم و الانم ازت میخوام که حلالم کنی. این رابطه ما یه اشتباهی بود که هر دو طرف انجام دادیم و الانم حسابی پشیمونم. بعدم گوشی رو قطع میکنه. بعد از اینکه سمانه گوشی رو قطع میکنه، چون ترانه ایمیل پوریا رو داشته، میره داخل ایمیل های پوریا که ببینه سمانه راست گفته یا نه. ولی وقتی که ایمیل های پوریا رو باز میکنه میبینه که سمانه برا پوریا یه ایمیل زده که پوریا جون عشق دلم، ترانه به من زنگ زد، من نمیدونستم که باید چی بهش بگم، فقط گفتم ما با هم رابطه نداریم و هیچ خبری هم ازت ندارم. ترانه ایمیل سمانه رو میبینه و بازم مطمئن میشه که هنوز با هم رابطه دارن و رابطهشون هم خیلی جدیه. دیگه یه جورایی بی خیال پوریا میشه و اصلا دیگه ازش نمیخواد که بره پیششون. پوریام از خدا خواسته دیگه کم کم حرفی از رفت آمدش نمیزنه و هر کدوم جداگانه زندگی میکنن. الان که سرگذشت رو براتون تعریف میکنم، 25 سال از زمانی که پوریا و ترانه با هزار آمال و آرزو مهاجرت کردن تا برا بچه ها زندگی بهتری رو بسازن میگذره. پوریا که با سمانه رابطه داشته، وقتی که سمانه میبینه که پوریا دیگه هرچی دارایی و ملک داشت فروخت و الانم درآمد چندانی نداره، 7 سالیه که رهاش کرده و رفته. الانم فقط پوریا سالی یک بار زنگ میزنه و حال ترانه و بچه ها رو میپرسه و خودشم ممنوع الخروج شده و دیگه حتی اگر خودشم بخواد نمیتونه از کشور خارج بشه. هر بارم زنگ میزنه و از ترانه و بچه ها حلالیت میخواد. از ترانه و بچه ها میخواد که اونو ببخشن تا مشکلاتش حل بشه. پوریا میگه الان پشیمونم و دلم میخواد بیام ببینمتون که دیگه اجازه نمیدن از کشور خارج بشم.
الان 2 دخترای ترانه خانم شدن و یکیشون دکتر جراح هست و یکیشون دندان پزشک. دخترای خیلی موفق و شادی هستن که از زمان کودکی از داشتن پدر محروم بودن و همیشه حسرت داشتن پدر رو داشتن. الانم که دخترای بزرگ و موفقی شدن از داشتن مادر به این فداکاری خوشحالن و هر سال هم روز پدر هم روز مادر رو برای مادرشون جشن میگیرن. از این داستان نتیجه میگیریم که اگر ما خانم ها وارد زندگی همجنس خودمون نشیم، هممون خیلی بهتر و موفق تر میتونیم زندگی کنیم. بچه های خوب و موفق تری هم میتونیم داشته باشیم. همینطور که اگر سمانه که وقتی که پوریا رو دید و فهمید ازدواج کرده به غلط یاد عشق قدیمیش نمیاد و فکرشو میکرد که زندگی هم نوع خودشو به آتیش و ویرانه تبدیل نکنه، وارد زندگی پوریا نمیشد. ترانه و پوریا زندگی خوب و آرومی رو در کنار دختراشون داشتن و ادامه میدادن. ولی با ورود سمانه به زندگی هم نوع خودش باعث ویران کردن زندگی ترانه و 2 دخترای معصومش شد. دوستان عزیز، این بود سرگذشت دوست عزیزمون. اگر به چنین سرگذشت‌هایی از دوستان علاقه‌مند هستین و برای حمایت از ما لطفاً کانال رو لایک و سابسکرایب کنید و زنگوله کنارش رو فعال کنید تا هر وقت چنین سرگذشت‌های واقعی از دوستان به دستم رسید و در کانال قرار دادم به شما اطلاع داده شود. ممنون از اینکه امروز هم تا پایان این سرگذشت در کنار ما بودین. شما رو به خدا می سپارم.